محض رضای خدا پسرم، تو تنها پسرمی. یه بار دیگه به تصمیمت فکر کن. به سختی اون پرونده قبلی بسته شده. چرا باز میخوای خودتو توی آتیش بندازی؟ من بهت قول میدم خودم یه دختر زیبا مثل ماه برات پیدا میکنم. ها؟ ببینید مامان، من فقط مشکل عمو جونو میخوام حل کنم که به خاطر من به وجود اومده و با ازدواج کردن با ندا من بهشون لطفی نمیکنم. فقط بدهی که نسبت بهشون دارم و پرداخت میکنم. من نمیذارم این اتفاق بیفته. ندا که بله رو بگه این ازدواج صورت میگیره. اگه شما هم خوشحالی منو میخواین پس لطفاً سر راه هم هیچ مانعی به وجود نیارید.